با عرض ادب و احترام خدمت شما بینندگان و شنوندگان عزیز، با آرزوی سلامتی برای همه شما عزیزان، ویژه گفتگوی برنامه امروز رو تقدیم حضورتون میکنم. برنامه چند نگاه، برنامه‌ای که شما عزیزان سالهاست دنبال میکنین، سعی بر این داره که بتونه چهره‌های متفاوت در زمینه‌های متفاوت رو به شما معرفی کنه و در این دوره‌ای که الان هستیم، اگر دوستانی هستین که در شهر تورنتو و در این استان، در استان اونتاریو زندگی میکنین و برنامه ما رو دنبال میکنین در این چند سال، متوجه این هستین که موقع انتخابات این استان داره نزدیک میشه و در ماه جون ما انتخابات خواهیم داشت و استان بعد از سالیان سال تقریبا داره یک انقلابی درش میشه و انتخابات امسال بسیار حیاتی و حساس هست برای همه کسانی که در اونتاریو زندگی میکنن. خب بزرگ شهر تورنتو که طبیعتاً در هر زمینه انتخاباتی حرف اول رو میزنه و جامعه ایرانی هم که این روزها به هر حال بسیار در سیاست کانادا دخالت دارن و شرکت میکنن، طبیعیه که از حق و حقوق خودشون میخوان با خبر باشن و برای رأیشون ارزش قائلن، مخصوصا اونهایی که سالیان سال در این کشور زندگی کردن و یاد گرفتن که برای دادن رأی ارزش قائل باشن و رأیشون رو به هدر ندن. طبیعیه که ما هم در این برنامه سعی میکنیم که نگاهی عادلانه به این امر داشته باشیم و تمام مسائل رو، آنچه که داره در واقع به صورت ذره‌بینی پشت صحنه میگذره، برای شما روشن کنیم، شفاف کنیم و خبرها رو به صورت خیلی روشن در اختیار شما بگذاریم تا شما هم بتونید راحت‌تر رأی خود رو به کاندیدی که در منطقتون هست اعلام کنین و رأی خودتون رو ارسال کنین. خب این در این زمینه نیاز هست که شما با کاندیدای منطقتون آشنا بشین و با حزبی که به هر حال اونچه که باورشون هست و هدفشون هست و میخوان به شما ارائه بدن، به همه ما در استان در واقع پیشنهاد کنن و انجام بدن، باید بدونیم اهدافشون رو. و خب در این چند سال کم که نه تقریبا میشه گفت دمیج‌های زیادی به هممون وارد شده، به بیزینس‌های مختلف، به مردم، به سینیورها، سرویس‌های زیادی از مردم گرفته شده، در عوض مالیات‌های زیادی مردم پرداختن و که در برنامه‌های مختلف زیاد راجع بهش صحبت کردیم. برنامه امروز رو اختصاص دادیم به معرفی یکی از کاندیداها در منطقه‌ای که اتفاقاً جامعه ایرانی، جامعه خودمون هم بسیار اونجا زندگی می‌کنن، هم در زمینه بیزینس در این منطقه بسیار فعال هستند، هم در زمینه به هر حال استفاده از سرویس های شهری. خب ایرانی ها در این منطقه خیلی هستن، طبیعیه که براشون باید مهم باشه MPP منطقهشون کی هست و وقتی میرن سراغش، وقتی میخوان بهش رأی بدن، از سرویس هاش هم بتونن برخوردار باشن و همطور از رفتار و از کردارش، از خانوادهش مطلع باشن و اصلا ببینن دارن به کی رأی میدن، مخصوصا از اهداف حزبی که او میاد و هدفهایی که حزب براشون در واقع ارائه میده. به همین نسبت در این چند ماه ما سعی خواهیم کرد که با تمام این افراد شما را از احزاب مختلف به صورت عادلانه آشنا بکنیم. ولی این فردی که امروز میخوام بیشتر راجع بهش باهاش آشنا بشین، قبلا هم به شما معرفی شده، یکی از افراد خیلی خیلی مناسبی است که وقتی شنیدم داره در این منطقه ایرانی ها، در واقع ایرانی نشین خودمون ویلودیل، همونطور که مشاهده میکنین منطقه زیرنویس برنامه هست، ولی من توضیحات کامل باید بدم به دلیل اینکه این برنامه در رادیو هم پخش میشه و دوستان عزیز شنونده ما چون نمیبینن زیرنویس رو براشون باید بگیم. در منطقه ویلودیل که منطقه ایرانی نشین هست، خب برای ما خیلی حائز اهمیت بود وقتی که متوجه شدیم استن چو داره ران میکنه و کاندید این منطقه ویلودیل هست. خب خیلی خوشحال شدیم، مخصوصا از حزب محافظه‌کار، چون حزبی است که الان ایدئاله برای همه، حزبی است که تغییر به خیلی خوبی ایجاد خواهد کرد در استان اگر بتونن موفق بشن، که خیلی به هر حال شانس بالایی دارن و همه ما داریم سعی میکنیم که این دگرگونی به وجود بیاد.
و استن یکی از کسانی هست که از خانواده‌ای میاد که فعالیت سالیان سال در منطقه ویلودیل دارن و خیلی کمک‌های خیلی زیادی در اون منطقه به خیلی‌ها کردن، کار خیلی ایجاد کردن، از خانواده خیلی موفق و در واقع میشه گفت مثل خودمون که میگیم خانواده‌ای که کارهای خیر کردن، کار ایجاد کردن و سالم و شفاف زندگی کردن. میاد که خوشحالیم که ایشون تصمیم گرفت بیاد به این صحنه و کمک کنه که بتونه در این زمینه سیاست هم سلامت رو برگردونه به سیاستی که همه ازش میترسیم. به هر حال امروز مهمان برنامه من هستن و توضیحات بیشتری خواهند داد هم راجع به خودش که چرا حقش هست رأی شما رو داشته باشه و چه کارهایی میتونه بکنه برای شما اگر MPP منطقه شما بشه و اهداف حزب محافظه‌کار رو برای شما خواهد گفت. این مصاحبه چون به هر حال استن به زبان انگلیسی صحبت میکنه به انگلیسی خواهد بود. در طول برنامه من سعی خواهم کرد که به فارسی برای شما بگم آنچه که خواهد گذشت و در قسمت دوم برنامه آری مقیمی که با او به صورت در واقع تنگاتنگ همکاری داره در آفیسش برنامه رو دنبال خواهد کرد و بقیه اهداف حزب رو و سوالات رو ایشون هم به انگلیسی خواهند پرسید، ولی آری هم به زبان فارسی تسلط کامل داره که از جوانهای موفقی که اینجا در حزب کار میکنه و او هم برای شما توضیح کامل خواهد داد. اجازه بدین که بهش خوش آمد بگیم و برنامه رو ادامه بدیم با سوالاتی که آماده کردیم و دوست داریم که بیشتر راجبش بدونیم. Stan, I'm going to welcome you to the show and I'm going to excuse myself for the introduction. I had to say it in Persian, but it was all about you. Oh, thank you for the warm introduction. Once again, hi to you and welcome to the show. Thank you so much for having me back. Okay, hon. We're going to start with you and for the first question, which I promised my viewer about you, I promised them you're going to talk about yourself. Please tell us about you and your family. Sure. I'm sure you have interest. All the immigrant family who moved to Canada, they have, for better future, they have interest, very interesting, story to tell. I'm sure you are one of them. And you are very successful. We like to know Sure. how you started. And tell us about that. You bet. Well, my story is very simple, and like you said, it's very similar to many in our community. And my parents immigrated here a little over 40 years ago, and I'm lucky enough to have been born and raised here in Canada. And I grew up in Willowdale, and I went to York Mills Collegiate, and I'm a proud business owner. And we are from a Korean background, and I'm in the real estate business. So we have a brokerage, Royal LePage franchise, and I still live and work in Willowdale, and so does the rest of my family. And it's a really awesome community to be. It's one of those communities that is a microcosm for the rest of Canada, very diverse, and unlike, unfortunately, many other parts of the world, so many cultures like the Iranian community and the Korean community live side by side and get along here in Willowdale. So I'm proud to say. Great. Thank you, Stan. دوستان عزیز، همونطور که به هر حال بسیاری از شما متوجه میشین که استن چی میگه و شاید هم نیازی نباشه که مجددا من تکرار کنم، ولی اجازه بدیم برای دوستانی که خب این برنامه به هر حال ورد واید هست و در کشور عزیزمون هم پخش میشه و دوستانم ممکنه دوست داشته باشن که بدونن در تورنتوی بزرگ چی میگذره. همونطور که استن توضیح داد، مثل ما که ریشمون ایرانی هست، ریشه استن هم کره‌ای هستن و خب خودتون هم میدونین که کره‌ای ها هم چقدر به ما نزدیکن از نظر آداب و معاشرت، از نظر ادب و از نظر فامیل که چقدر پشت همو دارن. توضیح میده که 40 سال پیش آمدن اینجا و اینجا به دنیا آمده، به هر حال بزرگ شده، مثل همه‌ای که شاید اینجا حالا یا بزرگ شدن یا به دنیا آمدن. کنار در ویلودیل زندگی میکرده، سالیان سال هنوز هم در ویلودیل بیزینسشون رو اونجا شکل دادن و خب بیزینسمن موفقیه. همونطور که من در صحبتام گفتم با شناختی، چون من خب به هر حال خیلی خوب میشناسمش، بروکرجی در ریل استیت هست. همونطور که گفتم ایرانی ها در ویلودیل ریل استیت رو خیلی خوب میشناسن چون توی دست خودشون دارن
و براشون قسمت مهمیه. خب انتخاب استن مخصوصا که در ریل استیت هست میتونه برای بیلدرهای ایرانی خیلی انتخاب خوبی باشه، چون دوست دارن با MPP شون بسیار نزدیک باشن در این مورد و از بروکرجی خودشون رو دارن، خانوادگی، سالیان ساله و رویال پیج رو دارن. خیلی از هموطنان براشون اونجا کار میکنن و ارتباط خیلی خوب و نزدیکی با هم دارن با ایرانی ها و این براش باعث افتخار بود گفت و برام خیلی مهمه که ایرانی ها رو خوب میشناسم از نزدیک و دوستشون دارم و از این نزدیکی خوشحالم. میریم با هم سوال بعدی رو از اون میپرسیم و ببینیم که گاورمنت PC اگر انتخاب بشه چرا انتخاب خوبی خواهد بود. سوالم این خواهد بود ازش. Stan, we're gonna ask you, can you please tell us on why the PC government will ensure a brighter and better future for Ontario? Oh, sure, you bet. Well, like I said, I grew up in Willowdale, and I've noticed the last 15 years that under the Ontario Liberal government, life has just gotten a little bit harder for everybody. The cost of living has skyrocketed, and we've got a lot of issues throughout our province that we need to address immediately. And the PC party recognizes that. And I believe the job of government should be to make life just a little bit easier for the people who live here. And we've introduced something going into this 2018 election called the People's Guarantee, and that includes 146 promises, but 5 big ones. And the major ones that we've said to make life easier for Ontarians is a 22.5% income tax cut for the middle class. We've announced a 12% reduction on hydro bills, on top of the 25% that was already announced. So 12% on top of the 25% reduction that was already announced by the Ontario government. We've announced that we are going to refund up to 75% of childcare services for the middle class. We've also announced the largest investment into mental health in our province's history. In fact, in Canadian provincial history, with a $1.9 billion investment over the next 10 years. And this matches the federal government's investment into mental health, and so that you won't look at conditions such as Alzheimer's and dementia as taboo, and it should be treated just as a broken arm should be treated. And also, very importantly, Patrick Brown has introduced something called a Trust, Accountability, and Integrity Act. And this essentially says the government should be transparent. The government should be working hard for the people, not the insiders. And there should be nothing to hide. So we're going to introduce this and make it law. And Patrick Brown has been so confident that he's going to deliver these 5 promises, not in 20 years. He's going to deliver on these promises in his first mandate, in the first 4 years, or he will not seek a second term, and nor will I. برافو. خب دوستان، با سوالی که ازش داشتم که چرا فکر میکنی؟ چون اکثر کاندیداهای حزب محافظه کار، اگر صحبت‌های مایکل پارسا رو هم گوش کرده باشین، استن چو از همون حزب و باوراشون یکیه. اصلا یکی از باورهای اینها رهبرشونه، پاتریک برانه. میگن ما اگر پاتریک رو قبول نداشتیم و باور نداشتیم که این کارا رو میتونیم بکنیم، اصلا نمیرفتیم. چون اینا خیلی جالبه، همشون بیزینسمن‌های موفقی ان که نیازی ندارن وارد سیاست بشن. یعنی برای حقوق نمیرن، چون باید مالیات بیشتری بدن و زندگی‌های خیلی مرفه و راحتی دارن. معتقدن که اگر ما نتونیم تغییری برای زندگی مردم ایجاد کنیم و اگر حزب ما نتونه مردم رو راحت‌تر، یعنی چیزی که معتقدن، الان جوابی که به من داد و برای شما بود این جواب که چرا این PC میتونه، فکر میکنه میتونه برای مردم بهتر ایجاد کنه، زندگی بهتری ایجاد کنه، دولت بهتری رو ایجاد کنه، اصلا با اعتقادی که به این در واقع اصول داشتن رفتن کاندیدا شدن و میرن ران بکنن. میگه که ما گرونی زیادی داریم در این چند سال، همه چی گرون شده، زندگی راحتی مردم ندارن. واقعا اگه نگاه کنیم میبینیم که همه چی رو استرسه، مردم راحت نیستن و 2018 دیگه سالی الان شروع شده، سال دیگه همه چی به هم ریخته و فشار سالهای گذشته و قرضی رو که استان داشته همه داره الان روی مردم نشون داده میشه.
میگه خب ما الان اومدیم اصولی رو گذاشتیم که گارانتی کنیم برداشتن اینو از روش و حالا در سوالات بعدی من اگه دقت کنین میبینین که این گارانتی از کجا میاد، از پشتوانه کجا میاد که چرا گارانتی میکنن و میگه ما با گارانتی داریم میریم جلو که این فشار رو از روی مردم برداریم، زندگی رو راحت تر کنیم. خیلی اصول داریم، اصول حساب شده و جالبه واقعا این محافظه‌کارا اسمشون به حزبشون میاد، واقعا درست حساب کتاب میکنن. ولی میگه تو این گارانتی که داریم به 5 اصلی که از همه مهمتره خیلی رسیدیم و اون 5 اصل رو براتون کامل توضیح داد که همش رو درصدای حساب شده بود. مثلا برق که خب بیل برق خیلی ایشو بزرگیه و میدونین که اصلا حلم نشده هنوز توی دولت حاضر لیبرالی که ما الان داریم. متاسفانه 25% که به ما قول دادن و تقریبا بعد دوباره میخوان از ما بهرهشو بگیرن، میگه ما تازه روی اون که هنوزم به ضرر مردم خواهد بود، ما 12% به صورت گارانتی اونو کم خواهیم کرد و روی چایلد کر برای بچه ها، اونایی که بچه دارن، خانواده های حد وسط، درآمدهای متوسط، براشون 75% کم خواهیم کرد و خیلی چیزای دیگه. برای منتال کر میدونین که خب خیلی مهم هست در این کشور، در این استان مخصوصا بودجه هایی که فدرال بهشون میده درست خرج منتال کر نمیشه. ما متاسفانه خیلی جوانهایی داریم که دوچار این مسئله هستن. میگه ما کاملا این رو داریم رسیدگی میکنیم و بودجه زیادی داریم برای این کار میذاریم. و چیزی که خیلی براشون مهمه، پاتریک براون اعلام کرده به همه کاندیداهاش و اینها باش اصولش وایسادن، شفاف بودن دولتشونه و میگن ما باید برای مردم کار کنیم، نه فکر کنیم رفتیم یه جا نشستیم و حقوقمون رو بگیریم و به هر حال لباس مارکدار بپوشیم و راه بریم، هیچی دیگه، فقط دفتر داشته باشیم. ما خدمتگزار مردمیم، باید برای مردم اینقدر سخت کار کنیم تا همه چی برگرده به روال عادی، مردم راحت تر زندگی کنن. ما سخت تر کار کنیم، مردم راحت تر زندگی کنن. قرار یک حزب موفق اینه و شفاف، همه چی نشون به مردم داده بشه، تکلیفمون با مردم روشن باشه، به ما اعتماد داشته باشن، تراستی باشیم براشون. و پاتریک براون میگه من اگه نتونم، این قول 20 سال آینده نیست که یه چیز خراب شده به ما بدن، ما اگه نتونیم تو 4 سال اول این کارا رو انجام بدیم، من همینجا قول میدم که اصلا دیگه ران نکنم دوره بعد، خودم استعفا بدم برم، چون باید ما اینو در سالهای اولی که میایم همین امسال شروع کنیم به درست کردن و این خب قدم بزرگیه و این خیلی مهمه. Thank you, Stan, and I have to excuse myself for translate your answer anyhow. And that's so interesting. Whatever I just try to tell my people and my viewer, it's so interesting. It's great. It's so clear. Mm-hmm. Everything is so clear. The other question I have is about Patrick Brown. Patrick Brown has developed a very good relationship with Persian community since winning the PC leadership, right? Mm-hmm. How are you planning to add the relationship more with our community? Oh, I'll answer that one with pleasure. Like I said, I went to York Mills Collegiate, so I grew up with a lot of Persian friends, and living in Willowdale today. Yes, and it's amazing because in Willowdale, I've been knocking on the doors for the last 2 years, and of course many of the members of the community that I'm speaking to are from the Iranian community, and their concerns are very similar to sort of the concerns I'm hearing from other members of the community, such as the Korean community, to which I belong. And how it makes me think is back to my friend I had in high school. His parents, he's of Persian background, they had a pizza franchise, and we would share stories about how parents were never home, how hard they would work, and you don't realize it when you're 16, 17, but you grow up and you realize, well, they made those sacrifices for us. And I'm still friends with Sean, and he says the same thing. And really, he's a very successful doctor now. But without those opportunities that his parents gave to him, without those opportunities that so many parents sacrifice in the Persian community for their children, well, those children
they don't have the same opportunities because they don't get to pick where they grow up. So knocking on the doors, I've heard a lot of that same success story, and now we're hearing a lot of the same concerns, the concerns of the cost of living, the concerns with why our seniors, the very ones who gave us that opportunity, have to wait in hospital beds in the hallways because of ridiculous hospital wait times. And we need to make sure that we are treating the people who gave us those opportunities with the respect that they deserve. And I'm hearing the same thing, not only at the door, I'm hearing it at community events like the opening of the Cyrus Community Center and through various human rights organizations as well. But absolutely, the relationship with the Persian community is something that I plan on developing even further. And might I add, in Willowdale, I can't think of another place throughout our city that has this. I mean, Greektown's Greektown, but in Willowdale, you can have a Persian bakery next to a Korean restaurant, next to a Persian supermarket. And it's one of the most unique communities out there in that sense. And I think that's a testament to how our values are so well aligned and how we get along. What a wonderful place to be. برافو. Thank you. Thanks استن. دوستان عزیز، همطور که به هر حال صحبت‌های خودشو شنیدین، چه جوری میخوان به هر حال این حزب، چون پاتریک براون خب با ایرانی ها ارتباط خیلی خوبی رو داره و تونسته علاوه بر اینکه خب کاندیدای ایرانی در حزبش داره، افرادی هم مثل استن با ایرانی ها خیلی ارتباط خوبی دارن و میگه جالبه، میگه من خب چون اینجا بدون آمدم بزرگ شدم، توی دبیرستان با ایرانی ها خیلی دوست بودم و جالب اینه که تو تمام این سالها ما با هم دوست موندیم. ما ایرانی ها خودمون کمتر این همه مدت دوستیامون میکشه، ولی میگه ما کره‌ای‌ها وقتی مثلا یه دوستی خوبی رو شروع میکنیم دیگه همجور طولانی مدت با هم میمونیم. ولی واقعا این هست که بین ماها، بین کره‌ای‌ها و ایرانی ها خیلی آداب و رسوم شبیه هم داریم. و میگه من وقتی درا رو توی ویلودل میگه نزدیک 2 سال دارم میرم که خودم رو معرفی کنم و مردم باید منو بشناسن که حقم باشه به هم رأی بدن. میگه خب خیلی ایرانی ها رو آشنا باهاشون در اومدم و اصلا از قدیم میشناختم و میگه خیلی از دوستای من که الان ایرانی هستن و شغل‌های خیلی خوب دارن، دکترن، کاروپرکترن و پدر مادرای ما موقعی که ما با هم مدرسه میرفتیم، دبیرستان میرفتیم یا درس میخوندیم، همیشه سر بیزینس هاشون بودن، خونه نبودن، سخت کار میکردن. میدونی که وقتی بیزینس خودتو داری باید 24 ساعت هم کار کنی. و میگه الان اونا سینیور شدن و ما تازه داریم متوجه میشیم که این کشور برای سینیورای ما که اون همه زحمت کشیدن و واقعا این داستان سینیورا رو تو برنامه‌های خود من دنبال میکنین که خوب که کار میکنی، مالیات میدی، پیر که میشی تازه میبینی که هیچی نداری تو این مملکت و کو اون بنفیت هایی که باید برسه به این سینیورای بیچاره. چون هم نوبت ما هم میشه دیگه، همیشه که جوان نمیمونیم. و میگه الان ما متوجه میشیم که خب این بنفیت سینیورای ما کجا رفته و ما الان باید بیایم و به اینا برسیم و حقشون رو بگیریم و بدیم. و برای جوانها چه امکاناتی ما میتونیم ایجاد کنیم که اون دوره های سخت رو نداشته باشن وقتی میخوان مسن‌تر میشن، سینیور میشن. به هر حال میگه از نظر من که مثلا شیرینی فروشی ایرانی کنار شیرینی فروشی کره‌ای، رستوران ما کنار رستوران شماست، کنار هم کار میکنیم، کنار هم داریم زندگی میکنیم، دیگه از این قشنگتر نمیشه این منطقه. و میگه برای من باعث افتخاره که بتونم در یه همچین منطقه خدمت کنم و خوبه، خیلی خوبه که بتونه این ارتباط نزدیک رو نه تنها میگه در منطقه بلکه برای دفاع از مردم ایران، برای هیومن رایت و آزادی مردم، برای همه حرکت هایی که در جامعه ایرانی رخ میده استن کنارشون وایساده و به هر حال حمایت کرده جامعه ایرانی رو برای افتتاحیه بنیادهای ما مثل بنیاد کوروش و هر جایی که نیاز بوده از آقای پاتریک براون اوارد گرفته، آورده داده به جامعه ایرانی و اونچه که هر حرکتی که جامعه ایرانی رو به هر حال تونسته ساپورت کنه استن براشون رفته جلو و انجام داده و با افتخار هم انجام داده. به هر حال میگه من با جامعه شما احساس میکنم که بخشی از فامیل خودمن و میگه سال هاست که دارم در خونه هاشون رو 2 سال میزنم و تازه خیلی هم دوستای خودم رو پیدا کردم. راست میگه ایرانی خوب در منطقه ویلودل زیاده. Wonderful. Whatever I translate, I enjoy more. Oh, great. when I just talk about you. That's great.
And you're going to get back to senior citizen people. That's important for us. We talk about them, and we're going to ask this question. As you know well, senior issue are very important, like we just talked about it, to Persian community also. I always talk about the news. I have news coming up and this and that. What will PC Party commit to if they win this election on June 7th? This is an issue it hits very close to home for me because my parents are now seniors. And I'm watching them age, and like we touched on earlier, they're the reason I was able to build any success at all in this country, and really they're the reason I had these opportunities. As a child, you don't get to pick where you're born or where you grow up, so I'm so thankful that they chose here, like so many people in the Iranian community. But this Ontario Liberal government has failed our seniors, very simply, and it is absolutely unacceptable. That's why I have to agree with you. It's a shame, actually. And you have our seniors now show up for emergency care, and they're waiting 5-6 hours before they see a doctor or a nurse, and then when they get the help, they're stuck in a hospital bed and waiting in hallways. You suffer from conditions such as Alzheimer's, and you're turned away. You're not even given the service or the attention that you require, and our cost of living continues to increase, and seniors are pensioners, or they have no income at all. And how are we supposed to reconcile their quality of life? Remember, these are the people who gave us absolutely every opportunity we have, and they deserve that respect back. The PC government is going to fix this problem, and we're going to introduce real measures. For example, we're going to have preventative measures introduced into the healthcare system. What does that mean? Well, the last time I was at emergency, I broke my ankle, and I waited 5 hours, and I saw people walking in that had banged their teeth, and they were missing teeth. Obviously, they were in pain, but we should be sending these people to dental care specialists. And for example, I mentioned the Alzheimer's example. Well, we should have a preventative treatment center for this measure. This will reduce the wait times in the emergency so that we keep our emergency wards for actual emergencies. And the PC government has announced that we are investing that $1.9 billion into mental health care. We don't need a stigma attached to dementia and Alzheimer's and some of the natural diseases that humans unfortunately will have to go through as they age. These should be treated just as a broken arm should be, and we've proven that. We've put our money where our mouth is by saying this is the largest investment you've made in provincial Canadian history. It matches the federal government's commitment to it. So we are able to give seniors that kind of care that they deserve. Patrick Brown has also introduced in the People's Guarantee simple things like dental care rebates for seniors on low income so that they don't have to worry about having the dental attention that they deserve. And this is just a few examples. We are absolutely committed to making sure that there is not a senior in the province of Ontario who is going to have their hospital bed in a hallway. That's not dignity, and that's not what they deserve. And our government is committed, our PC government will be committed to making sure that seniors are given that respect and attention they deserve. Wonderful. Thank you. خب دوستان، همونطور که متوجه شدین ازشون از استن پرسیدیم که خب برنده بشین در ماه جون امسال، برای سینیورها چی کار میخوایم بکنین؟ چه برنامه ریزی دارین؟ چون خیلی دفاع میکنن از سینیورها. خب برنامه تون چیه؟ و همطور که شنیدین میگه خیلی واضحه، یعنی واقعا تو این مورد باید بهشون حق داد و باید کمکشون کرد که ما قبول کنیم. حداقل ما باید اشکال رو قبول کنیم تا اینا بیان درستش کنن. برنامه ریزیشون عالیه. ما باید قبول کنیم که متاسفانه دولت حاضر خیلی همه چیز رو از دست داده و برای سینیورها حداقل باختن و نتونستن اون سرویسی رو که باید میدادن بدن. بودجه کافی بوده، نمیتونن بگن ما نداشتیم. بودجه رو متاسفانه به هدر دادن، به باد دادن، هر کاریش کردن استفاده درست ازش نکردن. میگه در بیمارستان‌های ما حق سینیورهایی نیست که توی راهروها، واقعا این صحنه رو هممون دیدیم، تو راهروها میبینین خوابوندن این سینیورها رو و سالمندان رو، میگن جا نداریم. خیلی جالبه، میگن جا نداریم. میگه این اصلا منطقی نیست. ما هم بودجه داریم، هم جا داریم، هم باید بشه. و
بودجه رو به هدر دادن. و میگه مثلا مثال زد خودش، زانوش خب صدمه دیده بوده رفته، میگه خب ایمرجنسی اصلا واقعا بعضی وقتا آدم از خودش سوال میکنه که سیستم اینا ندارن، نمیدونن، پلن ندارن، بودجه ندارن، آخه اصلا معنی نمیده. یعنی عقل آدم، چشم آدم با آدم میگه که یه کسی که مثلا زانوش صدمه دیده با یه کسی که زکامه تو ایمرجنسی یه جور و یه اندازه نباید معطل بشن. بعد میگه خب این غلطه، این اصلا این برنامه‌ریزی غلطه، این برنامه‌ریزی ما نخواهد بود و باید به سینیورها سرویس سریعتر داده بشه، دیپارتمن‌های مختلف باید باشه و به آلزایمر همون جور باید رسیدگی بشه. یه چیزی نیست که بگی خب دیگه ولش کن، باید پلن و برنامه‌ریزی و بودجه براش باشه. به اندازه‌ای سینیورها حقشونه که من که زانوم مثلا صدمه میبینه بهم میرسن و برنامه‌ریزیشون خیلی دقیق و خوبه. ولی میدونین که هر برنامه‌ریزی پول میخواد و این دولت هم پولو داشته، فقط هدر دادن و از بین بردن بودجه. حالا کجا بردن خودش یه سوال دیگه است. دیگه توضیحاتی که داد، در حال آقای پاتریک براون به این مسئله خیلی اهمیت میده و برنامه‌ریزی خیلی دقیقی براش داره دیپارتمن‌های مختلفی درست میکنه برای ایجینگ و گفتم همه ما به این سن میرسیم و خیلی براش حائز اهمیتی که سینیورها سرویس درست بگیرن، چون میگه حقشونه، لیاقتشونه، باید سرویس درست بگیرن، باید اینکام کافی داشته باشن، بنزه کافی جون کندن برای ماها و مملکت، باید حالا سرویس کافی و درآمد کافی داشته باشن. مثلا دندون مجانی درست کردن کمترین چیزیه که الان پوشش داده براتون خواهد کرد، یکی از کمترین مورداست و خیلی موردهای دیگه‌ای برای سینیورها قائل شدن. Stan, as we talked about all the services you guys provide for later if hopefully we win. You guys win in June 7, cross our fingers. Yes. And everything needs money, right? Yes. And I heard the Ontario PC has raised more money than the Liberal and NDP combined. This shows that PC party is in good financial condition going into the election. This is wonderful. Everything needs money in this world, right? Absolutely. And really, I think the money is fantastic. Like you mentioned, we've surpassed them combined, the Ontario Liberal Party and the Ontario NDP. But I want to add something to that. There's all these new changes to the fundraising rules that the Liberal government has introduced to make it difficult for their competition. Yes, almost impossible. Well, yes, it's been a big challenge in our fundraising efforts, but it's still happening. And why is that happening? Well, you have individuals. These aren't unions or special interest groups that fundraise for other parties. These are hardworking people. These are people with jobs, regular jobs. These are students. These are business owners. And they're all sending a very clear message, which is you can make it as difficult as you want to raise money, but we're still committed to seeing that change. And you're seeing people finding a way. It's not just the money. You've got, at the end of the 2014 election, the PC membership was down to 12,000. Now you have 12,000 members in Scarborough alone, which is a previous Liberal stronghold. Patrick Brown has been able to sign up over 200,000 members to the PC party. That's a 1,500% increase. How many 1,500%. So it's over 200,000 people now have said, we are ready for change. We need a government that works hard for the people, not just the insiders. Wow, wonderful. This is good news. It certainly is. خب دوستان گرامی، در پایان ازش پرسیدم که به هر حال همه این قولا در دنیا اصولا اینطوریه، نیاز به پول داره، ولی خب خوشبختانه اعداد داره نشون میده که پولی رو که محافظه‌کارها اینا جمع کردن، جمع لیبرال و NDP پولی رو که دارن اینا بیشتر دارن و میدونین که خب پول حرف اول رو میزنه برای دفاع از خواسته هاتون و انجام دادن قول هایی که میدین. از نظر قدرت مالی خیلی قویان برای انجام ایده هاشون، به انجام رسوندن ایده هاشون. ولی جالب اینه که به هم جواب میده که این خیلی خوبه که ما پول کافی جمع کردیم، ولی یادتون نره که بدترین سالی بود که اولین بار قانون گذاشت خانم کتلین که بیشترین فشار رو روشون گذاشت و قوانین جدید که حق نداشتن خودشون تو فاندریزینگاشون باشن و حق نداشتن که مثلا این سری قوانین جدید گذاشت که خیلی سخت گیری کرد برای پول جمع کردن. با تمام سختگیریاش
اینا تونستن پول خیلی زیادی رو جمع بکنن و جالب اینه که 200,000 نفر ممبر رو اضافه کردن، پاتریک بران اضافه کرده در مناطق مختلف و آماده رأی دادنن و گفتن مهم نیست هر چقدر سختگیری کنین، ما آماده ایم که بریم رأی بدیم و این تغییر رو ایجاد بکنیم، چون ما نیاز داریم به این تغییرات، ما نیاز داریم که بهتر بشه استان. و این خب خیلی خیلی اتفاق بزرگیه، رقم اصلا رقم بزرگیه و فوق العاده است این همه ممبرشیپ گرفتن. یعنی مردم دیگه الان چون اونایی که واجد شرایط رأی دادنن، فقط که سینیورا خوب نیستن که الان تحت فشارن و رأیشون رو میخوان بدن به اینا، جوونا هستن، همه هستن، صاحب بیزینس ها هستن، همه الان در شرایط بدی قرار گرفتن و خب همه با هم دیگه تصمیم گرفتن این تغییر رو ایجاد بدن. من اجازه میخوام که این بخش برنامه رو ببندیم و بخش بعدی گفتگو رو به آری مقیمی خواهیم سپرد. در طول این چند ماه ما سعی خواهیم کرد که با کاندیدای مختلف صحبت‌های مختلف داشته باشیم، نظر و دیدگاه‌هاشون رو بشنویم و 100% آری هم سوالای متفاوت‌تری از استن خواهد داشت و باهاتون بیشتر به او آشنا خواهید شد و دیدگاه‌هاشو توضیح خواهد داد که حزب چی براتون پلان داره، تدارک دیده و ادامه خواهیم داد با هم تا بیشتر و بیشتر، مخصوصا برای منطقه ویلودیل که هموطنان عزیز کم کم به همه مناطق میریم، ولی خب چون ویلودیل ایرانی نشین هم هست، استن براش مهم بود که بیشتر و بیشتر رو بشناسین. Stan, we're going to finish the program here and of course the rest of the question, and we need to learn more about you and Patrick Braun and of course the party. And are going to continue with us, and definitely we're going to have you in future more in the next few months, and in our new year we're going to see you soon. Yes, absolutely. In the party, and I like to just ask you how my people can get involved with your campaign. Sure. That's a fantastic question. Thank you for asking that. And there's so many ways. And I always tell people who come and volunteer on our campaign, we're not asking for a big commitment. So many things are more important. Number one, your health is first and foremost. Number two, your family. And of course, thirdly, your school and your work. So we're not asking you to sacrifice any of those three, but if you can spare 5 minutes, we have an infinite number of duties at the campaign headquarters and throughout Willowdale that we can ask for help with. It could be as simple as preparing some literature to hand out, or you can come door knocking with us and talk to members of the community. But any little bit, even just 5 minutes, is a big help for us. And I would love to get to know all the members of the 11,000 Persian communities in Willowdale, if you'd let me. So please, I'd love to meet anybody that's willing to come out, and you can check our website, and our contact information is there as well. We'd love to hear from you. Wonderful, thank you. دوستان عزیز، من از استن آخرین سوالم این بود که چجوری مردم من میتونن با شما بیشتر و بیشتر به قول معروف قاطی بشن و بشناسنت. میگه چیز زیادی ازشون نمیخوام، فقط دوست دارم، برام مهمه سلامتیشون اول، مهمه وقت گذروندن با فامیلشون بعد، کارشون مهمتره. فقط 5 دقیقه، شاید 5 دقیقه اگه از وقتشون رو به صورت داوطلب بتونن به من هدیه بدن، اون 5 دقیقه رو ما با هم آشنا بشیم. 11,000 ایرانی در منطقه ویلودیل هست که من دوست دارم با همه‌شون آشنا بشم. 5 دقیقه از وقتشون هم حتی به من بدن، برای من خیلی کافیه. نمیخوام هیچ چیزی رو به خاطر من از دست بدن، ولی اون 5 دقیقه خیلی میتونه مفید باشه. حتی با هم بشینیم یه کافی بخوریم، با هم بتونیم بریم در یه خونه رو بزنیم، با خانوادهشون آشنا بشیم، با هم یه برگه‌ای بتونیم مثلا بفرستیم. هر کدوم شما دوست دارین بیشتر استن رو بشناسین یا بیشتر اصلا بدونین چه خبره توی منطقتون، چی به چیه، اصلا دوست دارین بیشتر این احزاب رو بشناسین یا خود استن رو بشناسین یا بدونین تو منطقتون چی میگذره، تجربه قشنگیه. میتونین برین بهش زنگ بزنین، به وبسایتش مراجعه کنین، ایمیلش بزنین، بگین ما هم دوست داریم اون 5 دقیقه رو با شما بگذرونیم و باهات باشیم یا بیای با خانواده ما آشنا بشی. بسیار خوشحال میشه که باهاتون آشنا بشه و دوست داره این کارو. هیچ چیز اضافه ای هم نمیخواد. با شماره 647 560 92 24 اگه در منطقه ویلودیل هستین حتما به زنگ بزنین. 647 560 92 24. فارسی زبانم که آری مقیمی، بسیار مسلط به زبان فارسی، پسر بسیار مؤدب و خوب و خب
اینوالو حزب هم بسیار زیاد هست و خودش هم توضیح خواهد داد در برنامه پوزیشن و جایگاهشو. 647 560 92 24. سپاسگزارم از اینکه با ما بودید و این فرصت رو به خودتون دادین که اطلاعات بیشتری رو کسب کنید. Once again, thank you so much for being in the show. Thank you for and having being honest with us. And good luck. Thank you so much, Mrs. Amani. Thank you. Thank you so much. دوستان عزیز همراه ما باشین تا ادامه برنامه ها.